شده در بطری هاردنر تو باز کنی و ببینی که کاملا زرد شده؟ تا حالا شده یه قطعه رو بسازی که کاملا شفاف و شیشه‌ای بوده اما بعد از گذشت چند ماه تغییر رنگ داده و زرد شده؟ توی این ویدیو قراره با هم عوامل مختلف رو بررسی بکنیم و اصلا ببینیم که چرا هاردنر زرد میشه. پاسخ کلی از سوالاتون توی این ویدیوه. من نگین آریه‌نژاد هستم و 10 ساله که در زمینه هنر رزین، چوب و رزین و قالب سازی تخصص دارم. تا آخرین ویدیو با من همراه باشین. خیلی از شما از من پرسیدین که فقط هاردنر زرد میشه یا رزینم تغییر رنگ میده و زرد میشه. در پاسخ باید بگم که فقط هاردنر زرد میشه. رزین تغییر رنگی نخواهد داشت. تا اینجا فهمیدیم که فقط هاردنر تغییر رنگ میده. حالا برامون یه سوال پیش میاد. در مقابل نور خورشید رنگش عوض میشه؟ بله. خب پس چرا وقتی که من بطری هاردنرم و کامل درشو بستم، توی یه بطری تیره قرارش دادم و حتی توی کمد بوده و درشو بستم و بعد از یه مدت رفتم سراغش، هاردنر من کاملا توی بطری هم زرد شده، اونجا که نور خورشیدی بهش نخورده؟ پاسخ سوال واضحه. دلیل زرد شدن هاردنر صرفا نور خورشید یا اشعه یووی نیست. یک دلیل دیگه برای زرد شدن هاردنر وجود داره و اون هم اکسیژنه. بله، اکسیژن. هاردنر اکسید میشه. یه مثال ساده براتون میزنم. در نظر بگیرید که یه سیبو از وسط برش زدید و این سیب در معرض هوا قرار گرفته. اکسیژن واکنش نشون میده با موادی که داخل سطح این سیب هست و سیب تغییر رنگ میده و به این روند میگیم اکسیداسیون. اکسیداسیون توی هاردنر هم اتفاق میفته و همون مقدار کم اکسیژنی که چه موقع انتقال از بشکه به بطری یا توی مراحل ساخت یا حتی هر بار باز و بسته کردن درب بطری هاردنر واردش میشه، کار خودشو میکنه و بعد از یه مدتی هاردنر ما رو زرد میکنه. حالا میدونیم که هر کاری بکنیم بالاخره هاردنر ما داخل بطری اکسید میشه و به مرور زمان تغییر رنگ میده. اما خب یه زمانی هستش که ما قطعمون رو زمانی که هاردنرمون کاملا شفاف بوده ساختیم و بعد از اون قطعه ما که کامل خشک شده در مقابل نور خورشید هم تغییر رنگ داره. چون ما الان میدونیم که هاردنر صرفا به دلیل نور خورشید تغییر رنگ نمیده. پس اگه بخوایم به یه جنبندی کلی برسیم متوجه میشیم که هاردنر به دو دلیل زرد میشه. یکی دلیلش در معرض اکسیژن قرار گرفتنه و در واقع اکسیداسیونه و دلیل بعدی در معرض نور خورشید قرار گرفتنه. در نظر بگیرید که ما الان یه هاردنری داریم که زرد شده. آیا باید بریزیمش دور؟ نه. شما میتونید این هاردنر رو برای کارهایی که پس زمینه رنگی دارن یا بیس کار مشکی هستش استفاده بکنین. همچنین میتونید این هاردنر رو برای ترکیب با رزین برای ساخت ساعت یا خصوصا کاری که با رنگ ترکیب میشن استفاده بکنین و اون میزان زردی مطمئن باشین که کار شما رو بدرنگ نمیکنه و تغییر آنچنانی توی کارتون ایجاد نمیکنه. در نظر بگیرید که حالا من یک قطعه رو ساختم، هاردنرم هم کاملا شفاف بوده و اصلا زرد نبوده و با رزین ترکیبش کردم. خب الان من یک قطعه رو ساختم. آیا الان هم هاردنر من اکسید میشه؟ پاسخ اینه که خیر. بعد از اینکه رزین و هاردنر با هم دیگه ترکیب میشن، کلا تبدیل میشن به یک ماده دیگه و یک واکنش شیمیایی بینشون شکل گرفته و این واکنش انقدر سخت و فشرده هست که دیگه اکسیژن اصلا نمیتونه روش تأثیری داشته باشه. پس چرا بازم قطعه من زرد میشه؟ اینجا برمیگرده به تأثیری که نور خورشید و اشعه یووی یا ماورای بنفش روی رنگ قطعه ما داره. نور خورشید صرفاً روی آثار رزینی ما اثر منفی نداره، بلکه نور خورشید میتونه باعث تغییر رنگ همه چیز بشه. مثلا فرشا، سقف ماشین، اسباب بازی بچه‌ها که توی ماشین جا میمونه و تو فصل تابستون بعد از گذشت چند روز میبینیم که کاملا تغییر رنگ داده. هیچ کسی فعلا نتونسته بگه من رزینی رو ساختم که حتی بعد از گذشت 10 سالم هیچ تغییر رنگی نداشته. بعضی چیزها رو باید بپذیریم تو کارمون. وقتی که بپذیریمش خیلی راحت‌تر میتونیم باش کار بکنیم. نباید از رزین انتظار یک ماده جادویی و فوق‌العاده داشته باشیم که هر جوری دوست داریم ما و هر جوری که دلمون میخواد رفتار بکنه. نمیتونیم از رزین انتظار اینو داشته باشیم که مثل یک ماده جادویی برای ما عمل کنه، هیچ وقت روش خط و خش نیفته، هیچ وقت تغییر رنگ نده. همونطوری که چوب برش میخوره، همونطوری که چوب خط و خش میفته، همونطوری که شیشه میشکنه، همونطوری که سنگ میشکنه یا پودر میشه، رزین هم آسیب پذیری های خودشو داره و وقتی که ما این رو بپذیریم داریم با ماده کار میکنیم که اون هم حساسیت های خودش رو داره و حتی یه جایی از همین حساسیت ها هست که ما استفاده میکنیم برای خلق آثار هنری مختلف، بیشتر و بهتر میتونیم درکش بکنیم و آثار هنری که میسازیم آگاهانه تر باشه و همچنین از هنرمون بیشتر لذت ببریم.
سوال اینجاست که چه راهکاری میتونم داشته باشم برای اینکه بعد از یه مدت قطعاتی که دارم تغییر رنگ نده و زرد رنگ نشه. یک پیشنهادی که خیلی از مدرسین دارن میدن اضافه کردن چند قطره رنگ جوهری بنفش به هاردنره. این رو میگن که کلا دیگه هاردنر تغییر رنگ پیدا میکنه و کاملا کریستالی و بیرنگ مثل روز اول میشه. پاسخ اینه که خیر، اصلا همچین اتفاقی نمیفته. شما صرفا هاردنری رو که زرد شده دارید یکم بنفش ترش میکنید. اما خب یک مزیتی داره. اون حالت بدرنگی که زرد داره دیگه قطعه ما نخواهد داشت و با اضافه کردن اون چند قطره رنگ بنفش ما میتونیم بگیم که تقریبا یه قطعه داریم که به لحاظ زیبایی خیلی قابل قبول تره تا وقتی که کاملا زرد باشه. بعضی از شرکت‌ها و کارخونه‌ها مدعی این هستن که رزین و هاردنرایی که دارن تولید میکنن دارای مواد آنتی یووی هست و داخل این آنتی یووی به کار رفته، پس در نتیجه تغییر رنگی نخواهد داشت. باید بگم که همه اینا بعد از گذشت یه زمان مشخص بالاخره میتونن یک تغییر رنگی داشته باشن و اینکه هاردنر ما زرد نشه یک انتظار در حال حاضر با علمی که الان داریم یک انتظار غیر قابل قبوله. اما یه سری راهکارا اینجا هست که میخوام بهتون بگم اگر که دوست داشتید قطعاتتون رو هم نسبت به خط و خش و هم نسبت به زرد شدن مقاوم بکنید، این راهکارا رو میتونید استفاده بکنید. در حال حاضر رزینی که در مقابل نور خورشید تغییر رنگ نخواهد داشت و اکسیداسیون شکل نمیگیره روی هاردنرش، رزین پلی اورتان هستش. اگر خیلی دوست دارید کاراتون فوق حرفه‌ای بشه و نسبت به هم خط و خش و هم زرد شدن از کارتون محافظت بکنید، میتونید بعد از اینکه کارتون رو ساختید با رزین پلی اورتان که حتما باید با پیسوله و به صورت پاششی باشه روی کاراتون یک لایه محافظ ایجاد بکنید و این لایه محافظ مثل کرم ضد آفتاب روی قطعه شما عمل میکنه و مانع زرد شدنش میشه. البته این رو هم بگم که تا یک مدت یک عمر مشخصی داره، هیچ چیزی تا آخر عمر برای ما کار نمیکنه و بازم نمیتونیم از خود پلی اورتان هم انتظار معجزه داشته باشیم. اما میتونه هم روند زرد شدنش رو خیلی کندتر بکنه و هم نسبت به خط و خش میتونه خیلی قطعه شما رو مقاوم تر بکنه. ازتون خیلی تشکر میکنم که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. امیدوارم که اطلاعاتش براتون مفید بوده باشه. دیدگاه و نظرتون رو حتما برام پایین این پست کامنت بذارید، من کامنتاتون رو میخونم. تا ویدیوی دیگه، بدرود.